تو فقط بشین خونه و لذت ببر. دلم نمیخواد کار کنی، دلم نمیخواد اذیت بشی، هیچ وقت دلم نمیخواد کار کنی. پس من چی کارم؟ میدونی رومینا، آرزوم اینه که همه این نعمت‌های این دنیا رو وردارم بیارم هدیه بدم به تو. اگر بخوام رابطمونو تو چند کلمه به توضیح بدم، این میشه که تو منی و من تو. همیشه از زنت تعریف میکنی، یه بارم یه چیز خوب به من بگو پسر مامان جون. جون، تعریف کردن از زنم یعنی تعریف کردن از تو دیگه. تو همه چیو بهش یاد دادی. جدی میگی؟ بفرمایید. من مادرتونم و همه چیو میدونم، سر به سرم نذار. از این کوفته بخور، خیلی خوشمزه است مادر. خودتون بهم یاد دادی. آره